پس زمانی ما شهاده میدیم به اسلام، شهادتین به الله، که مسبوق به علم باشه. اشهد ان لا اله الا الله، با علم اون مراحل رو باید طی بکنید و بعد از این که مراحل رو طی کردید باورها تو اعلام بکنید. حالا که به یقین رسیدی که خدایی جز خدای برحق نیست با همه اوصاف عظمت، حالا اعلام میکنید تا بشریت بداند و همه مخلوقات بداند که تو عبد کی هستید و بنده کی هستید. اینجاست که میگه اشهد ان لا اله الا الله. اگر تو دلت بگید بعد از شناخت اسلامت قبول نیست، باید فریاد بزنید تا همه بدونن که تو چه کاره هستید، تو ملک کی هستید، تو معبودت کیه، عبد کی هستید. و اشهد ان محمد رسول الله. آیا محمد رو با صفات عظمت شناختیم یا مادر بزرگ خواهش کرده که محمد آدم خوبی بوده، حالا پیغمبر بوده، شما قبولش بکنید، باور بکنید؟ نه خدا میخواد تو اینطوری خدا رو قبول بکنید و نه پیغمبر میخواد صلی الله علیه و سلم تو اینطوری پیغمبر رو قبول بکنید، چون مادر بزرگ ازت خواهش کرده یا مادر ازت خواهش کرده. اگر اینطوری بود که همه آیات قرآن، خصوصا آیات مکی قرآن، تو 13 سال با کلمه شعور و تفکر و تدبر ختم شده. همه آیات مکی قرآن در طول 13 سال، یعنی بزرگترین خدمتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به عرب جاهلیت صدر اسلام کرد در قریش و در مکه، این که قدرت تفکر اونها رو فعال کرد. بس یعنی تو 13 سال نه بهشون گفت نماز بخونه، فایده نداره نمازی که فکر نباشه، نه بهشون گفت نماز بخونه، نه بهشون گفت روزه بگیره، نه بهشون گفت خم بشید، نه بهشون راست بشید، هیچ. فقط گفت فکر کنید. یعنی بزرگترین خدمت به اونها کرد. وقتی که فکرشون فعال کرد خودش رفت بیرون، با پای برهنه دنبالش افتادن، مال و اموالشون رو رها کردن. قریش آمد مال و اموال رو مصادره کرد، اصلا با پای برهنه گفتن هیچی نمیخواد، کسی که عقل داره کفشش پیدا میشه. کسی که فکرش فعال شد تن برهنش پوشیده خواهد شد. و ظرف 10 سال دولتی رو پایه‌ریزی کرد با همون پابرهنگانی که اموالشون رو مصادره کردن ولی سرمایه‌ای به اسم فکر به دست آوردن. بعد رفت همون مکه رو فتح کرد. یعنی در خلال 8 سال، فتح مکه سال 8 هجری بوده، تو 8 سال یه لشکر 10,000 نفری آماده برای مرگ، اما خواهان صلح، آماده برای جنگ با خویشاوندانشون. خوب دقت بکنید، با اهل محلشون، با اهل مکه. پیامبر سال 8 هجری برگشت با 10,000 نفر، ولی به تنهایی رفت، 2 نفر بودن رفتن. فکر آدم وقتی فعال میشه اینطوری میشه. پیامبر صلی الله علیه وسلم بعد از بعثتش از جزیره العرب محدود خارج نشد، خروج فیزیکی نداشته به جز سفر اسراء و معراجش، سفری که به شام داشت قبل از تو سن نوجوانی و اول جوانی بود. ولی قدرت فکرش اونقدر قوی بود و وسیع بود که کل بشریت رو در بر گرفت و در فاصله کوتاهی جهانی شد، همه رو گرفت. فکر وقتی فعال میشه اینطوری میشه. افرادی تربیت کرد که دیگه اصلا نه سرد نه گرم، نه دریا نه اقیانوس، نه باد نه باران، نه گرسنگی نه تشنگی نه بیابون. فکر وقتی فعال شد به انسان نیرو و نور و قدرت و توان و خستگی ناپذیری میداد و دنیا رو فکرمند کردن. همه چیز تسخیر فکر انسان میشه.
تو بحث تفکر 3 تا مطلب هست. یکی فکر کردن، یکی مثبت فکر کردن، یکی جهانی فکر کردن. و فکر زمانی چتر نجاته که فکر انسان باز بشه. چتر نجات اگر تو هواپیما بپری پایین بسته باشه سقوط میکنی، چتر نجات هم دستت باشه. این فکر انسان ها باید باز بشه، فعال بشه. این عربی که تا دیروز چه کارهایی نمی کرد شد استاد بشریت، معلم بشریت، چه شخصیت هایی رو تربیت کرد. آیا ما گواهی می دهیم و اشهد ان محمد رسول الله، دروغ نمیگیم؟ گواهی بار بر مبنای شناخت باشه. چقدر شناخت داریم که میگیم من تو رو میشناسم؟ میدونی گواهی دادن یعنی من تو رو میشناسم، قبول دارم. و چطوری میشناسی؟ کدوم قسمت زندگیشو میشناسید؟ قهرمان و قهرمانان بود، بطل الابطال. یک مدیر بود، یک برنامه ریز بود، یک سیاستگزار بود، یک فرمانده نظامی بود، یک روانشناس بود، یک جامعه شناس بود. ولی بالاتر از همه اینها نبی و رسول و هدایتگر بود. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. پس شهادتین باید بر مبنای شناخت باشه تا نتیجه بده. بعد از اینکه اینو اعلام کردید، حالا مسائلی روی این قضیه مترتب میشه. حالا تو اصل قضیه رو پذیرفتید، حالا باید به امر کسی که به عظمتش گواهی دادید باشید.